بسه. بقیهش باشه بعد نهار. خیلی گشنمه. چی بگیرم؟ هر چی خواستی بگیر ولی زود. خان داداش، راستش من برای نهار باید برم جایی. خب ما رو هم ببر. شما رو باشه آخه یه وقت دیگه. آره داداش 2 تا بریونی بذار، سیب زمینی، سالاد، چیز دیگه؟ نه هیچی. باشه. آره به همین آدرس بفرست. باشه. این که جای دعوته. نگفتی کجا داری میری؟ راستش خاله خیلی اصرار کرد که امروز نهار برم اونجا. چند بار گفتم نمیتونم بیام، تو دفتر کار دارم. ناراحت شدن، منم مجبور شدم بگم چشم. بعد گفتم میام. تا الان چی کار میکرد؟ چی؟ اون شاید خوابیده بود، من ندیدمش. باشه تو برو. منتظر گذاشتن کار خوبی نیست. آره درسته. باشه فعلا با اجازهتون. ولش کن خوبه. برو با اجازه. شما غذاتون رو بخورین، من برم نماز بخونم بیام. نون تموم شد؟ 2 دقیقه درست میکنم و میارم. فکر کنم آردم کم بوده. ها؟ من همه نونا رو خوردم؟ منظورم این نبود، بازم درست میکنم. هیچ اشکالی نداره، بدین. نه فکر کنم حتما اومدید ببینید غذامو خوردم یا نه. اگه لقمه‌امو میشمارین ممکنه 2 علت داشته باشه. شماره 1، اگه از روی محبت پختین داریم میگین همش 200 تا لقمه خورده. شماره 2، کارت بخوره تو شکمت چرا پر نمیشه. حالا شما شماره چندی؟ 1 یا 2؟ اولی 2 دقیقه درست کردم. نه دیگه الحمدلله اصلا جا ندارم. شما ناراحت شدی؟ به هیچ وجه. گفتم که بسه، خیلی زیاد خوردم. الان سری میارم. نیازی نیست آخه، خوردم دیگه. میخوام برای خودم درست کنم. یا الله، من سهم شما رو خوردم؟ باشه اشکالی نداره، بشینید یه لحظه. میدونید چیه تمنا خانم؟ اگه بازم درست کردین با هم میخوریم، باشه؟ یعنی چی با هم بخوریم؟ با هم بخوریم؟ نمیدونم چی گفتم. نه هیچی، ولش کن. اینم دستور داداشته؟ گفته اینا رو بذار اونجا و تا وقتی تلان اونجاست اونجا بشین. زن داداش برم دستامو بشورم؟ کی گفته نباید دستتو بشوری؟ من فقط میگم تو قبلا عادت نداشتی دستتو بشوری. چای بیارم. تو چی؟ امروز مدرسه نداری؟ آموزش آشپزی داری؟ امروز فقط ورزش داشتن. چای بخورید بعد برید. نه دفعه بعد چای میخورم. خداحافظ زن داداش.